سلام علیکم. سلام علیکم بابا. رانیا وایستا ببین چی میگم. بتول به بابات بگو اسم منو به زبونش نیاره، اصلا هم سعی نکنه با هم حرفی بزنی. فرصت بده از خودم دفاع کنم. زوها گندی که بالا آوردی و نمیتونی به همین راحتی یا جمعش کنی، فهمیدی؟ چرا مثل دیوونه ها حرف میزنی رانیا؟ فکر میکنی من همچین مردیم؟ ببینم آخه کدوم مردی از این کارا میکنه؟ تقصیر منه که بهت اعتماد کرد، اون وقت تو داری با هم همچین کارای زشتی میکنی. آره اصلا نمیتونم تحمل کنم. داری ظلم میکنی رانیا. خجالت نمیکشی جلوی دخترمون این حرفا رو میزنی؟ اگه اینقدر نگران دخترمون بودی این کارا رو نمیکردی. مگه من چی کار کردم؟ چی کار کردم؟ خوبه خواهر هاجر بهت هیچی نگفت؟ اگه سوء تفاهمی بوده باید با خودم حرف میزدی. چرا مسائل خونه رو همیشه باید به بقیه بگی؟ آره هر کاری دوست داری بکنی، بعد من با هیچ کسی درد و دل نکنم. یه چیزی رو تو گوشت فرو کن آقا زو. الان خواهر هاجر وکیلمه، خودش باهات حرف میزنه، نمیخواد با من صحبت کنی، فهمیدی؟ کدوم آدم عاقلی مسائل خونه رو به بقیه میگه؟ بگو ببینم. با این حرفات نمیتونی نظر منو عوض کنی. من تصمیممو گرفتم، تا این جنگو به یه نتیجه نرسونم کنار نمیکشم. باشه هر طور میلته. یه لیوان آب برام بیار دخترم. مامان دیدی چی کار کرد؟ انگار یه ذره‌ام خجالت نکشید. معلومه. چرا خجالت؟ من باید خجالت بکشم که شوهرم تو این سن و سال دنبال زنه بیوه رو افتاده. مامان لطفاً آروم باشی. آره ساکت شو. تو هم که فقط منو ساکت کن باشی. مامان من براش آب میبرم، شما همینجا باشی تا زمانی که اشتباهشو نفهمه. من تو این خونه نمیمونم. این زن علاج نداره، هیچ راهی نیست. بابا آب آوردم. اینقدر به من دروغ نگو زوها. دختر خودت بتول شمارش رو توی گوشی دیده. همه این بدبختی ها به خاطر توی دختر. شیطونه میگه از جلوی چشم گم شو. حالا دیگه از بابات خبر میبری؟ بابا شما باید از مامان عذرخواهی کنی. که عذرخواهی کنم؟ گم شو برو. باید عذرخواهی کنم. آبروی منو بردن، اون وقت عذرخواهی هم باید بکنم. چرا؟ داری کجا میری نجیب احمد؟ یعنی چی؟ کار واجبی دارم، برمیگردم دیگه. این موقع چه کار واجبی داری آخه؟ باید همه چی رو بهت بگم؟ نه اصلا. حالا مگه همیشه چی رو بهم میگی؟ اما به عنوان زنت وظیفه‌مه که ازت بپرسم کجا داری میری؟ همین یه وظیفه رو داری؟ ببین دهن منو باز نکنه وگرنه بدجور بحثمون میشه. منم حوصله بحث ندارم، عجله دارم. تو هم که همیشه عجله داری نجیب احمد. به خاطر همین عجول بودنته که توی زندگی نه من هیچ وقت آرامش دارم نه خودت هیچ وقت به آرامش میرسی. ببینم چیت کم بوده که آرامش نداشتی. این آرامشه که توی این خونه دارم. اگه این آرامشه دعا میکنم هیچ زنی توی دنیا آرامش نداشته باشه. حرف زدن باهات وقت تلف کردنه. آره حرفای من بی خودن، چون که همیشه حرفای راست و درستو میزنم. حالا برم به کارم برسم یا هنوز سخنرانیتون مونده؟ آره برو. مگه هیچ وقت به حرفای من اهمیت دادی؟ حرف زدن و نزدنم هیچ فرقی برای تو نداره. باشه بشین فکر کن، وقتی برگشتم از همینجا شروع میکنیم. بله رانیا. خواهر جان چی شده رانیا؟ خدایی نکرده دوباره با زوها دعوت شده؟ این خونه دیگه دلمو زده.
دلم میخواد خودم رو بکشم یه زهر بخورم و بمیرم. از این حرفا نزن رانیا. من امروز خیلی با زها صحبت کردم. اگه یه ذره هم غیرت داشته باشه دیگه پیش اون فهیمه یه لعنتی نمیره. نه خواهر هاجر نه. من با همچین مرد دغل‌بازی دیگه نمیتونم بمونم. میخوام بیام پیش شما. اینجا بمونم یا دیوونه میشم یا یه بلایی سر خودم میارم. اصلا نمیتونم تحمل کنم. آروم باش دیگه رانیا. حالا مگه چه اتفاقی افتاده؟ مردم همه دغل‌بازن. اگه ما سیاست نداشته باشیم اونا راه براشون بیشتر باز میشه. حالا نگران نباش، یکم صبر داشته باش. نه خواهر، دیگه نمیتونم صبر کنم. من چه کاری که برای این زندگی نکردم. روز و شب خودم رو یکی کردم که این آدم خوشحال باشه. اما دیدی دستمزد زحمتام چی شد داره؟ کدوم زن رانیا که دستمزد زحمتاشو گرفته باشه؟ اگه مرد عاقل بودن تو هر خونه یه ماجرایی نبود که. برای همین میگم با عقل و تدبیر باید تصمیم بگیری. نه خواهر، تو این خونه دیگه جایی ندارم. از اینجا که برم تازه قدر منو میدونن. اینقدر مثل بچه ها حرف نزن. ارزش زن به بودنش توی زندگیه، نه اینکه از خونه شوهرش بره. حرف منو گوش کن رانیا. بگیر بشین توی خونه شوهرت. اینم یه بدبختی دیگه است خواهر، که عزت ما به بودن تو خونه یه که مرد بهمون میده. آره رانیا دیگه همینطوره، چی کار کنی؟ اما من حس میکنم تو این خونه بهم بی احترامی شده خواهر. نفس کشیدنم اینجا سخت شده. اگه میخوای منو زنده ببینی بذار بیام پیشت، خواهش میکنم. باشه رانیا، آخه چی بگم؟ اگه مشکلت اینه خب بیا اینجا. الان برات ماشین میفرستم. باشو بیا اینجا. باشه خواهر. خیلی خوب، خداحافظ. خداحافظ. این رانیا هم عقل نداره. آخه کدوم زنی خونش رو ول میکنه؟ امجد معلوم نیست کجا رفته. امجد. بله مامان. تو که تازه اومده بودی خونه، باز دوباره کجا رفتی؟ یه کار واجب داشتم رفتم. قبلا فقط بابات کار واجب داشت، حالا تو هم به اون اضافه شدی. یعنی چی؟ یعنی اینکه من خوب میدونم شما پدر و پسر چه کار واجبی دارین. مامان تو رو خدا همش از این حرفا نزنین. آره من از این حرفا نزنم، اما شما دوتا از اون کارا بکنین. ببینم جد، دارم بهت میگم این کاراتو بذار کنار. نمیخوام پا جای پای اون بابات بذاری، وگرنه اون رومو میبینی. مامان متوجه نمیشم چی میخواین بهم بگین. وای ولش کن بابا. تو این حرفا یادم رفت چی میخواستم بگم. سویچو بردار و سری برو دنبال خاله رانیات. ماشین؟ خیره. کاری که گفتمو سری انجام بده. تو کار منم دخالت نکن، فهمیدی؟ باشه چشم. سری برو ببینم. چه برنامه ای بشه توی این خونه. مامان ماشین اومده. باشه من رفتم. نه مامان منم باهاتون میام. تو بیایی اونجا چیکار؟ همینجا تو خونه باش. نه مامان من باهاتون میام. بتول چرا نمیفهمی؟ این جنگ منه، خودم میجنگم. نمیخوام تو رو قربونی کنم عزیزم. نه مامان شما هر جا برین من باهاتونم. باشه بیا. باشه مامان پس من میرم کیفمو بیارم. ببین رانیا، ما از خونه رفتن داری اشتباه بزرگی میکنی. آقا زوها دیگه اصلا تهدیدات نظر من عوض نمیکنن. من باید همون موقع که خبر گندکاریات به گوشم رسیده بود میذاشتم و از این خونه میرفتم، اما میخواستم جلوی خودت این کارا رو کنم تا بعدا کسی نتونه بهم تهمتی بزنه. خوب نگاه کن آقا زوها، با همون لباسایی که تنمه دارم میرم. این خونه و همه وسایلاشم مبارک خودت باشه. گوش کن ببین چی میگم رانیا. اصلا اون چیزی که فکر میکنی نیست. نمیخواد ماسمالی کنی. آب از سر من دیگه گذشته. با همین بهونه هات به این روز افتادم. را بیفت بتول. اگه حتی یه قدم من پاتو از خونه بیرون بذاری به صلاحت نیست.
با بودن تو این خونه چی به صلاحم بوده؟ دیگه تهدیدات رو من هیچ اثری ندارم. اگه احساساتم برات اهمیت نداره امیدیم به من نداشته باش. لطفاً دیوونگی نکن. کی خونش رو ول میکنه؟ وقتی آدمای خونه محلت نذارن خونه رو میخوای چی کار کنی؟ برو بچو. تو کجا میری؟ برو تو اتاقت ببینم. این دختر منه، با من میاد. هر کاری میخوای بکن. بیا.